یه مرد با یه خانومش با هم اومدن، قصه مال زمان سید بحرالعلوم رضوان الله علیه. میان برن حرم، اون میگه 2 درهم بیدید، اینم میگه اشکال نداره. پای مرد 2 درهم هم میده، یکی واسه خودش یکی واسه خانومش. پای مرد رو مهر میکنه، میخواد پای خانم و ساق پاشو مهر کنه. این شوهر اجازه نمیده، میگه نه این زنه نمیشه. اون اصرار میکنه، این امتناع، من پول میدم هرچی بخوای، اما اجازه نمیدم به ساق پای خانمم مهر کنی، دستتو بیاری بذاری. اونم اوقاتش تلخ میشه، با یه چوب دستش بوده میزنه به پای اون خانم پخش زمین میشه، میفته و خب پا میشه، خودشو جمع میکنه و شوهرش میرن، یعنی اجازه نمیده وارد حرم بشن. میرن، چیزی نمیگذره، 1 ساعت 2 ساعت، این جوان که از قبل حکومت عثمانی اونجا در حرم بوده، یکهو احساس یه درد شدیدی در داخلش میکنه و شروع میکنه فریاد زدن. چند ساعت دیگه هم درک میمیره.